در این ویدیو اسفنج کیک مخصوص خامه کشی رو آموزش میدم، همچنین خامه زدن و طریقه خامه کشی دور کیکمون از اول تا انتها. هر جایی که دوست داشتید تماشا کنید. مواد کیک بسیار ساده و در دسترس: تخم مرغ، پودر کاکائو، آرد، شکر دانه ریز، کمی نمک، وانیل و بیکینگ پودر هستش. شما به ازای هر تخم مرغ باید 30 گرم شکر و 30 گرم آرد داشته باشید. این میشه فرمول اصلی، یعنی هر تعداد تخم مرغی که دارید این رو در تعداد تخم مرغ‌ها ضرب می‌کنیم. از آماده سازی مواد شروع می‌کنیم. شکرمون رو آسیاب می‌کنیم. شما میتونید شکر دانه ریز هم تهیه بکنید که حتما این کارو بکنید، چون بسیار بهتر و راحت‌تر مواد در هم حل میشن. چند پلس آهسته و چند پلس سریع میزنمش و شکرمون آماده است. برای آردم به همین صورت من ترازومو صفر میکنم و آردم روی اون قرار میدم، چون اگه بخوایم با لیوان برداریم ممکنه ما خیلی فشار بدیم یا خیلی فشار ندیم. اینجوری اندازه دقیق تر برمیداریم. ما در اینجا گفتم به ازای هر تخم مرغ 30 گرم آرد میخوایم. البته وقتی میخوایم کیک و شکلاتی کنیم باید در نظر داشته باشیم از مقدار آردمون کم کنیم. مثلا برای 4 تا تخم مرغ که 120 گرم آرد میشه، 100 گرم آرد و 20 گرمش رو پودر کاکائو میتونیم بزنیم، یا میتونیم این مقدار رو کمی دستکاری کنیم، ولی در 120 گرم آرد و پودر کاکائو با هم دیگه باید باشن. من از پودر کاکائو دارک استفاده میکنم که تخت‌تر هستش و اونو وزنش میکنم و این پودر ترکی هستش. برای خوش طعم‌تر شدن و خوش عطرتر شدنش هم از پودر کاکائو هلندی هم استفاده میکنم. الان من 25 گرم پودر کاکائو دارک زدم و 5 گرمش رو هلندی استفاده کردم که باعث میشه کیک خیلی خوش عطر و خوشمزه‌ای در انتها داشته باشه. برای شکرمونم من میام وانیل و نمک رو حتما اضافه میکنم به شکرمون. پودر کاکائو باید به آرد اضافه کنیم با استفاده از الک حریر، چون الک حریر کیفیت الک کردن رو بسیار بالاتر میبره. دانه های بسیار ریزی داره. هم میزنم تا تمام این پودر کاکائو از این الکمون رد بشه و در انتها بیکینگ پودر هم همین کار میکنم، الکش میکنم تا اگه دونه ریزی چیزی باشه در موادمون حل نشه و شروع میکنم به هم زدن این مواد با هم دیگه. من میام با استفاده از یک الک دیگه که اون الکمون تقریبا کمی دانه هاش درشتر از الک حریره، 2-3 بار دیگه این مواد رو همینطوری، نمیخواد ظرف دیگه کثیف کنیم، یه خورده ما حلش میکنیم که در پروسه هم زدن با قاشق این مواد سنگین نشده باشه. کمک میکنه تا کیک پوکتر و نرمتری داشته باشیم. تخم مرغ باید همدمای محیط باشه. اگر وقت نداشتید مثل من، این رو من یادتون میدم که توی یک دونه کاسه آب گرم تخم مرغ ها رو شروع کنید به شناور کردن و بذارید یه 5 دقیقه بمونه. الان تخم مرغای من 8 تا انتخاب کردم چون قالب من شماره 18 هستش. بعد از اینکه تخم مرغ شکستیم، حتما من در تمام ویدیوهام گفتم که نطفه ها رو خارج کنید، چون بوی زخم تخم مرغ بهتر گرفته میشه. مخصوصا تخم مرغای تابستون بوی نسبتا بیشتری دارن نسبت به تخم مرغای فصل زمستون. خب پس ما این نطفه ها رو سوا میکنیم و تخم مرغ ها رو به ظرف میکسچرمون انتقال میدیم و تمام تخم مرغ هم همین کار میکنم. من آب لیمو حتما اضافه میکنم چون کمک میکنه که بوی زخم تخم مرغ بهتر بشه و سفیده ها کشسانی بیشتر داشته باشن. اینجا هم شکرمونه که با وانیل و نمک قاطی کردیم، اونم انتقال میدیم و کرونومتر میزنم و دستگاه رو روشن میکنم. زمانی که تخم مرغ‌ها زیاده، مثلا الان که 8 تاست، من زمان روی 6 دقیقه میبندم و اگر تخم مرغاتون کمتر باشه این زمان هم به تبع کمتر میشه، چون باید انقدر بزنیم تا کرمی و کشدار بشه. من در اینجا واسه کیفیت بهتر دستگاه و موندگاری بهترش دستگاهمو استاپ میکنم و میذارم یه 5 دقیقه استراحت بکنه. در اینجا لازمه که فر رو از قبل گرم کنیم با المنت پایی. من دما رو روی 180 تنظیم میکنم برای فرهای برقی. برای فرهای گازی این دما 20 درجه بیشتره. بعد از استراحت این کیک من استاپ میکنم و دوباره شروع میکنم به زدن. قبل از اون با استفاده از لیسک تمام موادی که تو جداره هاست و ممکنه هم نخورده باشه رو به سمت وسط میارم تا خیالم راحت باشه تمام مواد از جداره ها جدا شدن و هم میخورن و دستگاه من روشن میکنم. روی دور 1 میذارم چون دستگاه من خیلی تند میزنه، ممکنه برای دستگاه شما لازم باشه رو دور 2 این کارو بکنید. 6 دقیقه دیگه هم زدم که در مجموع برای 8 تخم مرغ 12 دقیقه شد. با استفاده از این همزن‌ها و ویسکای دستی آردو میبینید الک میکنم 2-3 بار
میچرخونم با ویسکم، هی یکم الک میکنم، کم کم این مواد رو ما با مواد تخم مرغ حل میکنیم که در نتیجه میشه همچین چیزی. خب زیاد از حدم نباید بزنید چون پف این مواد خوابیده میشه. خب من ویسک دستی رو خارج میکنم. با استفاده از یک لیسک سعی میکنیم از کف ظرف کناره ها هر جا که احساس میکنیم هم نخورده به سمت بالا بریم. همونطور که میبینید این مواد به کف ظرف هنوز هم نخورده با آردمون و شروع میکنیم به هم زدن. یه چند دور آهسته و فقط در یک جهت اون رو هم میزنیم تا اطمینان پیدا کنیم که تمام مواد با همدیگه کاملا فولد شدن و همگن شدن. خب 2 تا قالبمو میارم، کاغذ روغنی حتما میندازم، لازمم نیست جداره ها رو روغن بزنیم و شروع میکنم نصف موادمو میریزم توی یه قالب و نصف دیگرش رو در قالب دیگری میریزم. اگر از محتوای ویدیوی آموزش من خوشتون اومد لطفاً کلید لایک رو بزنید و اون رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. این کار کمک میکنه با انگیزه بیشتری برای شما تولید محتوا کنم. خب قالبمون آماده است. با چند بار به سطح میز کارمون میکوبیم تا حباب ها خارج بشن. همونطور که میبینید هی میچرخونم و هی میکوبم. برای پخت کیک در فر برقی ما به دمای 160 احتیاج داریم. خب فرمون از پیش گرم شده بود، المنت پایین 160 درجه و زمان رو تنظیم میکنیم. معمولا بعد از 35 دقیقه ما باید تست کنیم که ببینیم این دما کافیه، چون در فرهای مختلف متفاوته. اینطور نیست که من بگم 40 دقیقه پختم و برای شما 40 دقیقه باشه. من در دمای 160 میپزم، ولی برای فرهای گازی باید این دما 20 درجه بیشتر باشه. همونطور که میبینید داره پخت انجام میشه. خب برای آزادسازی جداره ها با استفاده از یک کارد من میام شروع میکنم به آزاد کردن کناره ها تا بتونیم این کیک رو برگردونیم. به آرامی کیک رو برمیگردونیم و کاغذ روغنی پشتش رو ما کاملا جدا میکنیم و الان اسفنج کیکمون کاملا آماده شد و روی توری قرارش میدم. اسفنج کیک من به این ارتفاع نیاز داشتم. اگه دوست داشتید بیشتر باشه میتونید تخم مرغ بیشتر استفاده کنید و کیک بلندتری داشته باشید. بافت بسیار ارتجاعی داره. همیشه قبل از خامه کشی من اینا رو توی کیسه قرار میدم، میبندم که هیچ هوایی نخوره و در یخچال قرار میدم. بهتره که بین 5 تا 6 8 ساعت بذارید که استراحت بکنه. میتونید کمتر هم بذارید، مشکلی نیست. برای خامه کشی و برش اونو خارج میکنم با استفاده از خطکش. به 2 روش به شما یاد میدم که شروع کنید بدون اره اونو ببرید. من شروع میکنم سایز رو میزنم. الان 5 سانتی من 2.5 این چوبای خیلی دندون رو فرو میکنم. روش اول با استفاده از نخ به راحتی اون مقداری که میخوام اندازه میزنم، میارم میچسبونم به نخای خلال دندونمون و شروع میکنیم کم کم با قسمت‌های کناره اونو برش زدن. هی کم کم میکشم تا کناره های کیک برش بخوره و در انتها نختونم باید از جنس بسیار مرغوبی باشه که سریع نپوچه. داره نخ حرکت میکنه توی طول کیک و کیک رو برش میده. اینو آهسته انجام میدیم که نخ نبره. کیک ما نصف شد به همین تمیزی و یک دستی. روش دوم با استفاده از چاقوی عریب و این خلالای دندون که حالت راهنما داره شروع میکنیم به برش. کم کم از کنارها هی کم کم میبرم، ظرف رو میچرخونم و هی برش میزنم. و بعد از کامل شدن شروع میکنم هی برش رو عمیق تر کردن. سعی کنید دستتون رو جایی تکیه بدید و که کامل صاف ببرید. اینم راحت صاف برش خوردش. فرم گرفتن خامه جلوتر آموزش میدم، ولی اول برای فیلینگ ما اینو با استفاده از گردوهای خیلی ریز، چون دختر من میخوره و ممکنه نجوه و به خاطر خطری نداشته باشه خیلی ریز گردوها رو میزنم. موزه رو همینطور میتونید موزه رو حلقه حلقه بذارید، ولی من ترجیح میدم که موزه و گردو رو قاطی کنم. این کیک باید حتما مرطوب میشه. من با استفاده از کاکائو و آب جوش که حل کردم تو هم دیگه شروع میکنم به مرطوب کردن اسفنج کیکمون، چون تو این کیک از هیچ آب و روغنی استفاده نشده. و مواد رو میذارم وسط. با استفاده از این کاردک سعی میکنم که این مواد رو روی اسفنج کیک بخوابونم و هی کم کم جوری تنظیم کنم که مواد یکسان پخش شده باشه. همونطور که گفتم شما میتونید مواد رو اول خامه بزنید و حلقه های موزه قرار بدید. هم میتونید مثل من از وسط کیک مواد رو بذارید و کم کم
بچرخونید و مواد رو فیکس کنید. همونطور که می‌بینید من کنار هم هی وای میسونم، هی مواد رو میکشم وسط تا مطمئن بشم تمام مواد در تمام سطح اسفنج یکسانه. لایه دومم همونطور که می‌بینید قرار دادم. این لایه هم باید طبق معمول من مرطوبش کنم با استفاده از اون آب کاکائو. شما میتونید از شربت یا شیر هم استفاده کنید. یه لایه آستری ضعیف هم دورش میزنم تا در مرحله خامه کشی پودرای کیک باعث نشن که پخش بشن توی خامه اصلیمون. من دورش رو یک کیسه میزنم. شما اگه ظرف دربسته داریدم اوکیه، هیچ مشکلی پیش نمیاد. واسه اینکه وقتی توی یخچال قرارش میدیم این کیکمون خوش نشه و رطوبتش رو از دست نده. اینطوری خیالم راحته که کیک در موقع استراحت دیگه چیزی نمیبینه. معمولا بین 6 تا 8 ساعت بهتره که کیک رو بذارید جا بیفته و خودشو به قول معروف سنگین کنه و فیکس بشه. خب برای خامه باید مثل بستنی آب شده تقریبا شل شده باشه. من تقریبا 400 گرم استفاده کردم واسه کیک هم. مثلا مقدار کمترم جواب میده و اوکیه. شروع میکنیم به زدن خاممون. کرونومتر زدم و این اول ابتداییشه که هنوز فرمی صورت نگرفته. در اینجا هم هنوز فرم اصلی نیست تا زمانی که خامه براقه، یعنی فرم نگرفته. من بعد از 4 دقیقه با استفاده از لیسک کناره ها رو به سمت وسط میارم و یه خورده هم به دستگاه هم استراحت بدم. اگه شما دستگاه قوی تری داری لازم نیست که این کارو بکنید. من به دستگاه هم یه 2-3 دقیقه استراحت میدم تا با توان بهتری دوباره شروع کنه به کار. البته من میخوام از پنیر خامه‌ای استفاده بکنم. اگه میخواید مارکش رو بدونید میتونید تو کامنت ها بپرسید. این کار باعث میشه که شیرینی خامه رو بگیره و مطلوب تر شه. از رنگ خوراکی ژله‌ای آبی رنگ هم استفاده میکنم واسه این کارم، چون میخوام یه آبی آسمونی زیبا به دست بیارم. با استفاده از این ظروف و قیفای پلاستیکی مارک مرغوب استفاده بکنید و اونو توی ظرفمون قرار میدیم و آماده سازی مواد صورت گرفت. تو این 2 دقیقه‌ای که استراحت به دستگاه دادیم، یعنی 1 ثانیه هم از دست نمیدیم. شروع میکنیم پنیر خامه ایمونو با خامه ای که نیمه فرم گرفته بود شروع میکنیم به زدن و حدوداً 2 تا 3 دقیقه یا 4 دقیقه میزنم، چون مقدار خامه بیشتر از 300 گرمه. خامه رو باید اول با هم زن با سرعت کم و بعد با سرعت زیاد زن. من سرعت یکم انقدر زیاده که دیگه بهش عادت کردم. من میارم به سمت وسط و مواد رو توی قیف میذارم. برای چی میارم به سمت وسط؟ تا خامه وقتی که قیف اول پر کردیم این خامه ها کنار هم خنک بمونه. با استفاده از قیچی سر قیف برش میزنیم و از این بست ها استفاده میکنیم تا از این ور نشت نکنه و خیالمون راحت باشه. کیکمون بعد از استراحت خارج میشه و شروع میکنیم به پر کردن دور جداره ها با استفاده از قیفمون. اینجوری کمک میکنه که هیچ خورده کیک هم پخش نشه. با استفاده از این کاردک‌های فلزی که چسبوندیم به خود کیکمون، یعنی زاویه تقریبا میشه گفت 45 درجه، شروع میکنیم به چرخوندن تا اون فرمی که میخوایم روی جداره ها صاف و صوف ایجاد بشه و کاورکشی کامل انجام بشه. من میام همیشه از بالا وسط یکم از جداره ها میزنم، یکم از بالا میزنم. شما هر جور که خودتون احساس راحتی میکنید. هیچ قانونی نیست که حتما باید این سمت کامل بشه. الان این کاملا آماده شد. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.